حکایت توبه کردن ملک زاده گنجه. یکی پادشه زاده در گنجه بود، که دور از تو ناپاک و سرپنجه بود. به مسجد در آمد سرایان و مست، می اندر سر و سادگینی به دست. به مقصوره در پارساوی مقیم، زبانی دلاویز و قلبی سلیم. تنی چند برگفت او مجتمع، چو عالم نباشی کم از مستمع. چو بی عزتی پیشه کردان هرون، شدند آن عزیزان خرابندرون. چو منکر بود پادشه را قدم، که یارد زد از امر معروف دم. تحکم کند سیر بر بوی گل، فرو ماند آواز چنگ از دهل. گرد نهی منکر برآید زده است، نشاید چو بی دست و پایان نشست. وگر دست قدرت نداری بگوی، که پاکیزه گردد به اندرز خوی. چو دست و زبان را نماند مجال، به همت نمایند مردی رجال. یکی پیش دانای خلوت نشین، بنالید و بگریست سر بر زمین. که باری بر این رند ناپاک و مست، دعا کن که ما بی زبانی مدست. دمی سوزناک از دلی با خبر، قوی تر که هفتاد تیغ و تبر. برآورد مرد جهان دیده دست، چه گفت ای خداوند بالا و پست. خوش است این پسر وقتش از روزگار، خدایا همه وقت او خوش بدار. کسی گفتش ای قدوه راستی، بر این بد چرا نیکویی خواستی؟ چو بد عهد را نیک خواهی زبر، چه بد خواستی بر سر خلق شهر؟ چنین گفت بیننده تیز هوش، چو سر سخن در نیابی مجوش. به طامات مجلس نیاراستم، زداد آفرین توبهش خواستم. که هرگه که باز آید از خوی زشت، به عیشی رسد جاودان در بهشت. همین پنج روز است عیش مدام، به ترکندرش عیش های مدام. حدیثی که مرد سخنساز گفت، کسی زانمیان با ملک باز گفت. زوجد آب در چشمش آمد چمیق. ببارید بر چهره سیل دریق، به نیران شوق اندرونش بسوخت. حیا دیده بر پشت پایش بدوخت. بر نیک محضر فرستاد کس، در توبه کوبان که فریاد رس. قدم رنجه فرمای تا سر نهم، سر جهل و ناراستی بر نهم. نصیحتگر آمد به ایوان شاه، نظر کرد در صفه بارگاه. شکر دید و عناب و شمع و شراب، ده از نعمت آباد و مردم خراب. یکی غایب از خود یکی نیم مست، یکی شعرگویان صراحی به دست. ز سوی برآورده مطرب خروش، ز دیگر سو آواز ساقی که نوش. حریفان خراب از می لعل رنگ، سر چنگی از خواب دربر چو چنگ. نبود از ندیمان گردن فراز، به جز نرگس آنجا و کسی دیده باز. دف و چنگ با یکدیگر سازگار، برآورده زیر از میان نالزار. بفرمود و در هم شکستند خورد، مبدل شد این عیش صافی به درد. شکستند چنگ و گسستند رود، به در کرد گوینده از در سرود. به میخانه در سنگ بردن زدند، کدو را نشستند و گردن زدند. می لالگون از بت سرنگون، روان همچنان کزبت کشت خون. خم آبستن خمر نه ماهه بود، در آن فتنه دختر بینداخت زود. شکم تا به نافش دریدند مشک، قده را برو چشم خونی پرشک. بفرمود تا سنگ صحن سرای، بکردند و کردند نو باز جای. که گلگونه خمر یاقوت فام، به شستن نمی شد زروی رخام.
عجب نیست بالوعه گر شد خراب، که خوردن در آن روز چندان شراب. دیگر هر که بر بد گرفتی به کف، قفا خوردی از دست مردم چو دف. وگر فاسقی چنگ بردی به دوش، بمالیدی او را چو تنبور گوش. جوان را سر از کبر و پندار مست، چو پیران به کنج عبادت نشست. پدر بارها گفته بودش به هول، که شایسته رو باش و پاکیزه قول. جفای پدر برد و زندان و بند، چنان سودمندش نیامد که پند. گرش سخت گفتی سخنگوی سهل، که بیرون کن از سر جوانی و جهل. خیال و غرورش بران داشتی، که درویش را زنده نگذاشتی. سپر نفکند شیر قران ز جنگ، نیندیشد از تیغ بران پلنگ. به نرمی ز دشمن توان کرد دوست، چو با دوست سختی کنی دشمن اوست. چو سندان کسی سخت رویی نکرد، که خاویس که تعدیب بر سر نخرد. به گفتن درشتی مکن با امیر، چو بینی که سختی کند سوست گیر. به اخلاق با هر که بینی بساز، اگر زیر دست است و گر سرفراز. که این گردن از نازکی برکشد، به گفتار خوش وان سنندر کشد. به شیرین زبانی توان برد گوی، که پیوسته تلخی برد تون روی. تو شیرین زبانی ز سعدی بگیر، ترش روی را گو به تلخی بمیر.